تلاش اسلام خود رو خوش در اجل هم خیلی یا خدای دین نکن دگرام راست داشو اومدن خوب سرمونه دیوم بدبختی جوتا منو ندان سهو درخواست طلاق داشتی خواستم طلاق بسونی خوش به زوجه نرانه او Ja? یه نباد بسری باش بسری باش میشه باید بسری نصف میشه میتونم بیان میشه نصف زیبو تارم بره برای من خطر نماشه جمعی برای درخواست لخ بسونه خانم زیبو خطا میکنه خیلی هایی دیستا و صاحب نردشون بخیر ناشتا بخیر هست بول برمی سری وزارت چرا ممکن سیاوز ممکن ایتیم لخت بسون درخواست لخ من باید در گفتم من هیز نیخوام من پیلی خوام نموشی دو میره خوام هیز نیخوام باید لخوام میره انگاه سیزنی بهتر اینا ماشی کرده ماشی سجرو میاد تون ستون ای خام ای دو بان تازی تریه تلاش بسو درخواست لخ من تایم انگوزه اونگاه نمی خام نه هیچی خام را تلاش بسو هرچ ای بو مریم نیخوام نه نیخوام من الکشی چه مریم ما خواستم چون سنج زرد داره ما فیز نداریم همین خشایتی نراستی مریم نه من داریم راستم زران اطلاقی دارم باش گرم همه سی باش گفتم ما گرم یکی هیچ با سنگی دو خواهم موسیقی هیچ سنگی خواهم اینفلوانسی لقای دلم من سنج جواب زازه نباش سی میرم خیلی پشت خواله خیلی یه سی خام را تلاش بسون تی گویتse همیزم مثلا هیچی نرار شد به ایگون داره دون خبرش دارم داره نه من هر نیخوام همین زران اطلاقی این تا ایسونی مریته ارده ای خیلی اول ایگون تلاق تا محصول تا بریم تا همو حوزن جایزه دام قبولدار هم و بی که باور جد بی آیام یارمش زینم از زفتی کنم چی گو؟ همین گو هشی بیلی بره در زیرم زفتی کنم زیرم چون دست واسه بیازنده چون دست میده ان نیره مریش رو باید بسون نه باید میراج ما فیز نداریم یه دو اساسی تو بیا برو من تلاش اسلام خود رو خوش در اجل هم این خیلی ما این درخواست طلاقی دیم همین هیچی نرار شد برای مریه پشت خواله بید هر درخواست لاغ بودی دیگه نه همون پیای چه زوسی نه خواندن تا آوردینیش ایدمش همون پیمه سرمایش وزش خلا ما پیه نخوشی خوبی که ایمان یه چی دیگه اجر بنو یه چی دیگه جلوم سیش اوزا دونو خود سش این جلوم چه سیش بیشه شی بزنه انچه هیچ نداریم ایره چه خمو بخوایم اینه زفت کنیم این دواره لوزم و روزگارمون نزیاد اینه همین پیای چیگون یا تلاش ایسونی یا این دیب شمه ماشی بید مشکل ماشی نیست نه ماشی هستی ماشی لیانه من هم باخره تابه که خود باخره تابه نیستی کارش ماشی نه همون شکل زرا چی روانی بی چلوبی دیونه بی ایسنه و تیچه ما خواستم چی داخل دیگه میمون چی مسنجش بمه یا درو من یعنی سرد بزنم یا درو آسان موشه ازیت موشه یا خدای دین نکن دگرام این واسه ها مطلق شد اما بیاد اما شهر کاری زوری کار دارید نمون بهتر خب دونم سکره
بعضی یه ماسی پیتزا شده خدایاتك مشکل خدایاتك مشکل من دفعه اشتر داشته بیا سیبت بیدار شو خدا بکشو نه کفت اسك شبات سالتا انا يومك يتسخط ما يخيت سكن كان زيتان ومزيل بري واش حشلت يواش زنيج اجت شده Yüzü Fatemeh zavunda açtı diye. Ya Fatemeh zavunda açtı. Tamam ne yavaş bir yavaş ton yavaş diyor. Bilir şimdi. Yapar diyor. Fatemeh zavunda açtı. İçin bazarımız zavunda açtı. Ha kaynıyor açtı. Eden ama şu hemen yavaş dağı. Fatemeh zavunda açtı. هي شيء تقدر تطبخ ما زالت الشيء ها انا كنت تزعلي Şu bir Biu. Ne tayo cana sıkay maşino. Çıkara maşıyor. Zibo. Biu sei para. Biu. Mas. Sadete. Kaşı maşı bu. Zaten ne insan yok ama ne insan zibas ne pes maşı çıkıyor. Pes maşı ben sarma koyuyorum. خذ أصلاً. قبل. خراب رد بیا. زیاده ما تا بالا میگیم تا ماشه چی بیا. سرمون یخ زید. بخیر برای دردگون ها؟ ها. من دست در نکنم رد بیا. یعنی برای دردگون درخواست داغ ایسا حسرانی بونه آن سکنم درخواست راسی چی من؟ سیمی فاطمه چی باته؟ ها خب بچه و پینه چه نیست؟ پینه هموشه که داریم بیه همید یه مادر بزرگی داشت گناه داشت داریو بیز نکرش از یه شیشه مردی از یه شیشه گم یه هم پرستی سوای خدا من دست شیار درش کنه او جرمی او سردی بیه داریو گناه داشت مادر بزرگ یه زینه روانی داشت تماسا نه اون چی سر روانی داشت ها تماسا دزنده ها دور سامان دی سر هوگی خو انا خو سرمون دیوم بر وقتی جوتو منو ندان سه کاری بیانا ها ایسو در رفتون تایش گای خوابوش متاش نفتای برزته شش منی دگم بدون ده هیچ نمیخوام نه موچگی میخوام نه پیدی خوام آوان
معنی خواهم فقط خواهی چون دست دوه ما بیچه روم بیام شده اون الان قولی که چه طلاقن ها اونو دکار نه مو امید گت صادان برای امید دستان دوه تبسوز نیستی می دستانی گناه داره هم بوشه حالا بخیم بریم ایست سرونی بو این میگم حق قول نشه گناه خون درست سکنم مهنگان خون من ده وزو برداشت و میست نات سکنم اول بریم داخل چه نبی درخواست طلاقی بین بعد برینش داخل دادگاه تحویل چه بینیش ده وسط خوشو مثلا یه شماره دیش و زنی تیفنت موقع باید برین چند جلسه هم مشاوره باید برین دست در نکنه هم راضی بود که بخواد سکنه ها نه راضی هم اگه طرف راضی بود زیتر کارتون انجام میده ها خوشگاه راضی هم که من موشی که توینی بای بنا یعنی هیچ رای ناشده وجه برسه زندگیش نه پای ناشت ده خامران درخواست بخش بسونو من هستیش راستش اون نسایی می بود ندونو کو برا کو بیام با خیال چیزی نونات سکنم من اون رو خیلی کار چی دارم هرچی حالا دوگم چی کنی مالا سوال کنی با خدا خیلی ثوابه دایی بریم رسم تو دممون دفتر چی اون کارش انجام رسید تو بدی بیکار نیست من خیلی کار دارم بابرم هم دست در نکنی اگه کار کنی ما با خدا سوال کنی باشه الله هرچی دست هم دست در نکنی مالا و رد بیا مادر ما میرم چی که میرم و بیکار کارتی دویم چی که تری کارتی هم چش به من پیرمرد من یاد زونه نه مادر هند کاری بیکار مون بیست روز تا پسین مون چی که اون بیکار مون چی که چی بیکاره هیچی مادر اون ها همون چی که کارمی قدرتی مطی خوب تو خود چی چردی پیرمرد گی دور من نو مطلع کنم نه من گفتم هم تماس من گفت اول بار نه سوچ زن داشت زنی میرسه دادین داشت میفهمیستم داداش همین در حاصل تو همین تایسنو از یاشیچ نه سوچ ترانی نه سوچ چلویه درستی اون درخواست بی چی بود دو ما مسئله خوبی کار شد ایسته هم روانی بی چلو بی خواست بسوزنش تشش منید گم سمیدشی کشش آهم دستانی قیار کار کنم تلاش بسن ایسته خیلی کار کنی راستی چی کنی کار کنی ایسته هم تلاش بسنم هر کاری که هم دستم بیا هم بیترم پایخان سکیدم اینا کارتون شماهاتون رو میرس میو یه کارتی جیرمو بیا خودکارم من کسی کارتی داشته بود من دیدم کار هست اضافه دایی اون بیکار نیست من چی مالا دست در نکی ها یه اونه جارو کنی یه اونه تمیز کنی ها اینو خدمون چی واردی میتری سلاسی شما شو بریز والا راش شما خطا بنید این خطا بگو این خطا بریز دونشو بنید نیستش منش کارتی بیزنه تو زنم اون دست در نکی فهم دست در نکی ماشالله کار کسی کار داشت اگه اون زنه تو بزنه مشکل نباشه دست در کارتی داشتم هم زنه تو باشه دست در نکی جره هم یخ ها وادا رد بیارن چه مالا اون ضرب و سیم بی یخ سیخ برد سلما آنسان خیلی خوبه خدایاش شد برد بارش خوب
سه شونه الهی براتون آی محمدی فام میشه باش بگو حامد بسیم چه تا هم ملازتونه که هم کارتون انجام دست دادن معنی خمره مال پسی چرا؟ ادا خواستم برن شما تو ادام زنید تو زمان نه دارم ما چی بسیم؟ اما او سمیه چورو در شو باز هوا که سرده در چه بنده چه برا تا کارشن دست دادن نکی سلام حامد بسیم توی درخواست لاقی داشتیم حامد درست بله درخواست لاق داشتیم خواستم طلاق بسیم محمدی نیستش بله نام بی زحمت فاطمه حسین فاطمه حسین پور نام پدر حسین وادی حسین حسین پور علت طلاق خیلی سیسی خیلی طلاق بسونه اوکی ما بچه من داشتی در نامه زنی داشت این بی روانی بی من اذیتی چه درست یا زنی چه در یعنی ازدواج زوری درخواست ازدواج زوری بفرما بشین بله آقا زنگ زید بله سفارش هم کرد درخواستونم الان ثبت کنم انشالله دست دادن نکنه قربان شما سلامت باشید دست دادن سلامت این داشت چلو بی روانی بی خواستین بسوزنه تشش میری من در رفتم نه هیچ سر میخوانه تی خانه هیچ سر اطلاق شو بسون درست الان همه درخواستان نویسام خب حالا مهریه چقدر بزنم؟ چقدر مهریه داشتیم؟ هیچی اصلا مزن اصلا مزن میخوام مهریه و پشت قوال ایتونه نیسته سه اصلا آدم میخوام یعنی کلن بخشیده خوشون فقط آزادت کنه نه؟ چشم درخواست مهریه 0 ریالی باشه خب اما الان کپی و فیل بزنم انشاءالله ایدم شو خدمتون برای این دادگاه ورودی بین شده خوشو کارشون انجام میدن انشاءالله فقط یه امضای بی زحمت هم خوشگله یه بزن بفرم خب شوهرتون هم راضیه رضایت داره خب درست باشه چشم ما همه خصوصیات این نامه رو نوشتم امضاشون هم کردیم ولی حالا یه لطفی هم کنیم دادگاه نیل فیلم بگیریم فیلم برداری او رو جریمه داره نیل نه باید فیلم نگیرن او رو دادگاه کردن یه فیلم میخواه بگیریم درست بله الان بفرمایید بشینید تا برگه تو آماده بود تا برگه دادگاه نبود بفرمایید خب برداری دیگه مجاز نیست او رو جریمه توی موفق باشید سلامت باشید سلامت Ora, quando eu estava, eu precisava de um cheiro de vinho,
بجه نرانه او آخه شما چطور چیزی سلام لذت رو شما بید کوئی سفر هرچی بخواد چون که خیلی فیلم میدید بیا بریم که فیلم درست بیا بریم هرچی بخواد بیا بریم زیر خواست میان یه سال تر فرصت بود یه سال بود خوبی؟ بدت چه خیلی تا خوبی نمالی؟ به ماشین نظام از راه بیاور دارش یه بعملی نیخون خیلیاتا و شن و یه طرف کوچه گلیو خون کنن داخل نظام بیاور دارش ها؟ دیومن ما همی مدیکونم چی دیده بیوار تا نمیم کوچه چی دیده بیوار چه کار بدیم؟ حالا چه کنیم؟ چند رو دید؟ 160 رنگ زایی؟ برای چی دیده بشه به تار دارم؟ یه ساعت اینجا سلامت یا علی Bana da parmak
ازش چه Sesi bați rozi cum mai clar. Bun, este la rani, îți îmi doi ani. Nu am fost cu și. Dar بزن خواهم همین آش داره هم بینا داره هم خدا آش داره این آچی بشه در چارت چی راست آش داره هر راستش چیزنا این از رانی چه شیرینه و در سیزه تو یا زنی سونه تو زنم بسون با زران یا زنی سونه پامای دیرمون چی هسته در رانی زیبا چه همونان بازیشه چه؟ زیبا بازیشه
هم سردشت. تو تارینی برم تا سردشت هم دست در بگیر. باش. سلام. سردشت بریم باشید. ما هم یه دید بخدیم بیاشی نونسیم چه یه زیندار روانی بی چلوبی خواستیم بسوزن تشش منه همشه دعوای چی باش یه سازی باشه همشه برشیزی من هم رفت مطابقت نقشه بسون سرای درخواست طلاق دی بی؟ آها گبرای دایدم دی تابلیت چی نه رای دار و درتش بهتره نه پای نه مال نه أنا كبري زر بحث منانو خندناش خندادي صوزي ما يتشرب تو خوش كبري علامت درمان خیلی خوش کنید جمع خوش کش صوزي ما چه میشود بشونه کار بشه خواهم چه دو کار بشه فاطمه آورد مینم همون بره تا بالا یکی رای نه در پریمی نومی زرا هم همون اذیت شد ها زرا خواه دهنتش دهنت که زن هر روانی چدونه همون منو سمون بشت میشه آزاری بروی میشود زیبا زیبا بادم یا بشید اومدو برو زرا هم شده آماده بیا بابایی زنی چی شده فازی سلام مثل عراس نشدی؟
permutação de churrasco. Permutação. چه هنسیری تراس کنی؟ ولا permutação bem yine علاقه اینه شو چیه بچه همون چیه تشی. شو چه دیگه کورو چه تاش. ما ها شو رفتیم دست انطلاقی سیوم. یا خمیه ولی هم تون بسیم چه زین. بخواست سکت. درخواست بدیم با چند رو دم رو مشاوره دوباره ادامه این شکلی یا چند رو دم بابره Meriye ne tveşirdin? مریه و پشت خواله و چیله کلن بخشیم همین خوش Sitre başka iş şu. Peyye کور برده هیچی Meriye خیاتی خواهش نه. دستش دار Meriye خیاتی قانونی نه حروم نخواهی نه حلال. میگفت تو ما نیخواه الان ساکنی خوبی ما چه داشتیم مریه هر زابره بپرسی قانون هم بگو مریه حق ای دوری ما الان 8 نخواستم. 9 7 نخواست الان ای دوار من او هونه با او مردم زندگی روزگار خوب نخواستش و ما یه بو مریه و جیمون نیا نخواست ما یه بو یه چی و جیمون خواهد نیا سرمایه سسیم چند رو بزن یگم سرمایه تو و سر خود هرچه یه ایسی کاری عملی کنی انجام میده با یه زینا سوینو اما نگو من اولش نداشتم من میخوام برم شیرم همون رو تیش نه دیدم شد دستش نه گیلا چه رایگی خواهم درخواست دادم گم خوب مریانه بسوش یه چای راست رای نمیدونم مریانه چوی بچه نه چه راست چه همین نه خوشیتی براشتی پیلی مریه براشم و زراد زنه ولی خشم نه خب باید حداقل نصفش بسیوش نه همین اگه چی وسط خود هیچ نیخواست وسط خود یه کار دیگه انجام بده بعد دوم کار میشن نصفش باید بسونی نه نصف مریانه باید بسیوش زای اومی بعدش نجا بلش کن یه بچه در مریانه بسونی خب رای بی الان خواهان نبود رای بلی شدی برداشتی اومه بلکینه پیمای الان چه بسونی چه بخوایی پتو بعدی چی رای بشکی سیچی میخوام گفتم نباید باشی بلکی بعدی بعد من بسه بعدی پر خوش ربی خب باید نبشکی شد در نصف را بسیاری بش نیخواست نیخواستم نیخواست باید بسیاری بش رای چه در رزای اومد بعدی ده پیما چه دوری مردم ببسه برابا خون نخواستم میریم وارد بروش تاسه خطش کنو بعدی برابا چه هی ایتسن هی دوری زنی هی باری بار هی جدی بعد بشی میگم برم مریانه بسوی سی نسای نصف را بسیاری بورده نیخواهی چی نیخواه میشه باید بسیاری نصف میشه میتونم بیام بعدی نصفش باید بسیاری همه شد نسایی نصف باید نصفش بسیاری بش نیخواستم ببین چه در رزه اومد بشی ده بعدی نکن. من بسه ای ما آنسی همینو بسیاری بشه همینو میخوام ایتی ما نیخواستم خم مرسی چرا ملان بشخیرمش 7 ماه 8 ماه 9 ماه این دوه الان منو هم نبی ده شو بیا ربی ولی اگه چی خواستش برداشتی خواست آوردی بسوزنش خواست الان بکشه من من خب ایسی چه تش وجنه نه ده خود آوردیش ایریچ آوردیش بردیش قانون آسال پاسگاه آسال دادگاه نه آسال خب قانونی نصف ملیه همش حقشه همش چه نره نصفش باید دولت بده خود درستش کنم اوسمی دوای الان سه دوریم چه الان بیشو خرشونه خود بده درستش کنم من هیچی زی علم پیلت میخه انا خمرم شهر زای کار چی پیل دارم بچه ما بمیشا خرجشان هم کونا بیارم خرج خمه کونا بیارم در خاص تایتری بیارنی تری هم بیار بگی دارم هیچ هم ساختنی بود خب نی بخنیه و من آخرام من ندارم نیترم بس این من ندارم سید بکن یه بیا بیا کسکن داری یه سر راست بشیم ولی او از دو به چه دی اومه گوشه این دوات سویله جلوتی زی اومه حالا ایسه چه ایگوی و کشتن رای ایسه چه ده اومه اونو رای درخواست داغه میری ایگوی بشنیده اومده غیر همه نسایی نصفش باید سب چردی نصفش بسید رای همه گذشت بشکی هیچی نیخواستم من فقط خواهشان نشه پیش منی تیز آرانی بیام شده علی بیاشی به رفتی نه اولی که آوردیش اولی زارانی علی بیتنی خواهد خب نه ایلی که آوردیش میریه حقشی حق زنی چون تلاقی سونه میریه حقشی باید همه شده ایسی نسای نصف باید بسید